تو نه تنها پدر پیرتو دم مرگ فریب دادی بلکه منم گول زدی. تو فکر میکنی چون با آبروی اون پیرمرد بازی کردی خدا ازت میگذره؟ تن اون پیرمرد از کارای تو داره الان تو خاک میلرزه خانم. خیال میکردم حرفای من رو تو اثر گذاشته. فکر کردم میخوای از کارهای کثیف دست برداری برای تو همون لجنزاری که برای خودت درست کردی دست و پا بزنی. هر کاری بگی میکنم، هر جور بگی زندگی میکنم. فقط چند ساعت از هفته مال من باش. توقع زیادی هم ندارم. من نمیتونم این کارو بکنم ولی حاضرم برات یه خونه بگیرم و یه شوهر مناسب پیدا کنم. یه شوهر خوب. من شوهر نمیخوام، یا تو یا هیچ کس. اگه قبول نکنی خودمو میکشم. هر غلطی دلت میخواد بکنی بکن. من زن بچه دارم، اونارم دوست دارم. دست از سر من بردار دکتر.